سلام، من امیرارسلانم. اینجا ترابل استنس ادونچره. ما اومدیم امروز چهارباغ اصفهان، یکی از زیباترین خیابون‌های دنیا. و کلاً اصفهان یه سری خواهرخوانده در کل دنیا داره. خیابون کوالالامپور. کوالالامپور پایتخت کشور مالزی که شما هر طرفش وایسین فقط خودتون رو می‌بینید که معماری داخلش دقیقاً معماری دوران صفویه است. سابسکرایب کنید، همچنین اگر خوشتون اومد از این ویدیو برای دوستاتون بفرستید. این خیابون یکی از شاهکارهای دوران صفویه است که پادشاهان صفوی این خیابون رو در اصفهان ساختن و از حدود 7 سال پیش این خیابون دیگه ماشین داخلش تردد نکرد و شد خیابون‌های مردم اصفهان. همچنین خیابون پر از کافه‌های قشنگه و یکی از دلایلی که بهش میگن چهارباغ اینه که 4 تا باغ دو طرف در سمت راست و دو طرف در سمت چپ این خیابون واقع شده که باغ‌هایی بوده برای پادشاهان و نوادگان پادشاه صفوی. همچنین ما یک ارگی داریم که جلوتر بهتون نشون میدیم، کاخ 8 بهشته. حتما اینو نشون میدیم تا آخر ویدیو با ما همراه باشین. بریم که چهارباغ بهتون نشون بدیم. بچه‌ها خیابان چهارباغ خیابانیه که اصفهانی‌ها بسیار زیاد میان برای پیاده روی و اوقات فراغتشون اینجا میگذرونن و جزو خیابون‌هاییه که پر از سینماهای اصفهانه. همچنین برای کسایی که غذا و کافه دوست دارن این خیابون پر از کافه‌های جذابه که تراس‌هاش رو به خیابون چهارباغ هست و میتونن بشینن توی تراس و در کنار غذایی که میل میکنن لذت این خیابون رو هم ببرن. بچه یکی از هتل‌های بسیار با کیفیت و قدیمی و قشنگ اصفهان اینجاست. هتل پارسیان عالیقاپوه. من نشونتون بدم این هتل رو. توریست‌های خارجی خیلی این هتل رو دوست دارن به خاطر اینکه در مرکز شهره و ویو رو به چهارباغ داره. همچنین دسترسیش به تمام مراکز دیدنی اصفهان خیلی خوبه و این هتل انتخاب اول گردشگرای خارجی است که میان اصفهان. بچه یه خیابون میخوام اینجا نشونتون بدم به اسم خیابون کوالالامپور. کوالالامپور پایتخت کشور مالزی. حالا چرا اسم این خیابون کوالالامپوره؟ اسم این خیابون رو کوالالامپور گذاشتن برای اینکه
این شهر اصفهان خواهرخوانده شهر کوالالامپور مالزی است و کلا اصفهان یه سری خواهرخوانده در کل دنیا داره که اینها اومدن اسمهای همدیگه رو روی خیابوناشون گذاشتن. ما توی مالزی و کوالالامپور هم یک خیابون به اسم جالان اصفهان داریم که جالان در زبان مالزیایی یعنی خیابان اصفهان، و ما اینجا هم یک خیابون داریم به اسم کوالالامپور که به خاطر خواهرخواندگی این دو شهر هست. بریم خیابون رو نشونتون بدم. یکی از زیبایی‌هایی که خیابان‌های اصفهان داره این سقف سبزیه که همه خیابان‌ها دارن و درختایی که دو طرف خیابون هستند و یک سقفی رو ایجاد میکنن که خیلی جذابه. حالا ما الان در فصل تابستان هستیم، اما در فصل پاییز رنگ این درخت‌ها زرد میشه و اون برگریزونی که در این خیابان هست خیلی خیلی جلوه قشنگی به خیابان‌های اصفهان میده و خیلی جلوه زیبایی داره. بچه یکی از خیابان‌های دیگه‌ای که منتهی به چهارباغ میشه به اسم خیابان آمادگاهه که میخوام یه هتل جذاب و اینجا من بهتون نشون بدم. اینجا مدرسه چهارباغه که محل تحصیل کسایی هست که میخوان تو حوزه دین فعالیت کنن و در واقع طلبه بشن، اینجا درس میخونن. مدرسه امام صادق اسمش. یکی از هتل‌های جذاب و دیدنی اصفهان هتل عباسی اصفهانه که معماری داخلش دقیقاً معماری دوران صفویه است و اتاق‌های شاهنشینش با همون معماری دوران صفویه ساخته شدن و یکی از لاکچری ترین هتل‌های سنتی دنیاست و جهانگردایی که دوست دارن توی اون دوران زندگی کنن و چند شبی رو توی اون اتاق‌هایی که مانند کاخ زندگی کنن اینجا رو رزرو میکنن. این هم مثل اون هتل علیقاپو یکی از بهترین هتل‌های اصفهانه و من ویدیو از اتاقا و داخلش گرفتم، توی دیسکریپشن میذارم لینکش رو، حتما ببینید و برای دوستاتون هم بفرستید.
بچه یه آینه توی چهارباغ درست کردند این شکلی، یه حالت مکعبه که شما هر طرفش وایسین فقط خودتون رو میبینید. الان من میچرخم فقط خودم توی تصویرم. خیلی جالبه. دقیقا کسایی که فقط رو به روشن دیده میشن و انعکاسی دیگه به اطراف نداره. بچه کاخ 8 بهش بود اول ویدیو بهتون گفتم توی این پارکه، بریم که اینجا نشونتون بدیم. بچه سابسکرایب یادتون نره ما رو بکنین. اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما برای دوستاتون بفرستید، برامون کامنت بذارید دوست دارید کجاها رو بیشتر ببینین. دوستانی که مهاجرت کردن دوست دارن کجاهای اصفهان رو بیشتر ببینن و خاطراتشون زنده بشه. بچه به این کاخهای کوچیک توی دوران صفویه میگفتن کوشک. کوشک در واقع به یک ساختمان شبیه این گفته میشه که یه سیستم تهویه فوق‌العاده داره که خیلی خنکه و شاهان صفوی و حالا درباریان می اومدن به استراحت می پرداختن یا یک سری از جلسات و امورشون رو اینجا می گذروندن. اون طرفش هم نشونتون بدم. این ایوونش رو ببینید. اینا پر از نقاشی هم بوده که خب نقاشیاش کاملا خراب شده و دیگه اثری ازشون نمونده. بچه این ورودی 8 بهشته که خب بسته است، من نمیتونم توش نشونتون بدم. حتی خیلی کوچیکه، داخلش همین معماریه که ببینید خیلی هاش خراب شده متاسفانه. بچه ها مرسی که تا اینجا با ما همراه بودین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. لایک و کامنت حتما بذارید برامون، سابسکرایب کنید. همچنین اگر خوشتون اومد از این ویدیو برای دوستاتون بفرستید. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.